3 ماه بعد از قتل یک ستاره معروف شبکه‌های اجتماعی، پارلمان پاکستان قانونی را درباره کشتارهای ناموسی به تصویب رساند. روز پنجشنبه در جلسه مشترک هر دو مجلس پارلمان، قانون ضد کشتارهای ناموسی تصدیق شد و راه فرار قاتلان را از مسئولیت بست. تا این زمان قانونی موجود بود که عائله قربانی می توانست قاتل را عفو کند و از جوابگری آزاد نماید. هر سال در پاکستان دست کم 500 زن از دست نزدیکانشان به قتل می رسند و قاتلان با استفاده از ضعف قانون از مسئولیت آزاد می شوند. در اکثر کشتارهای ناموسی زن را معمولا خویش و تبارش از زندگی محروم کردند و قاتل از سوی اعضای عائله قربانی مورد عفو قرار گرفته است. بر پایه قانون نو در صورت به اعدام محکوم شدن قاتل، اعضای عائله قربانی می توانند گناه او را ببخشند و قاتل حیاتش را در زندان گذراند. اکنون در حال تجاوز به ناموس زن، جنایتکار باید 25 سال را در زندان گذراند. شرمین عبید چینای، کارگردان پاکستانی که سال روان به خاطر تهیه فیلم مستند درباره کشتارهای ناموسی به جایزه اسکار معرفی شده است، در شبکه‌های اجتماعی با عرض سپاس به سروزیر کشور نوشته است: تشکر از شما جناب نواز شریف که به وعده‌تان وفا کردید. ماه فوریه این خانم تاکید کرده بود که با نوارگیری فیلم آرزو داشت که بالاخره مسئولان کشتارهای ناموسی را به جوابگری بکشند. شما در شهرها و دهات دوردست سراسر پاکستان شاهد آن میشوید که مردم کشتارهای ناموسی را جنایت نمی حسابند، زیرا قاتلان را به جوابگری نمی کشند. از این رو من خواستم که یک معرکه ضد کشتارهای ناموسی را شروع کنیم تا مردم فهمند که این یک جنایت مدهش است. این عمل بخشی از فرهنگ ما و یا دین ما نیست. کشتار ناموسی کشتار طرحریزی شده است و قاتل باید زندانی شود. 3 ماه پیش وقتی ستاره شبکه‌های اجتماعی پاکستان قندیل بلوچ از دست برادرش کشته شد، فشار بالای نواز شریف افزایش یافت تا وضع را تغییر دهد. آن زمان قاتل گفته بود که نوشته‌های بی‌باکانه خواهرش در شبکه‌های اجتماعی او را به غضب آوردند.